پروردگار تو درباره بنده اش زکریاست. آنگاه که زکریا پروردگارش را آهسته ندا کرد، گفت: پروردگارا، من استخوانم سست گردیده. آورد آیاتو. سبحان الله. الله اکبر. الله. به نام خداوند رحمتگر مهربان. چون یاری خدا و پیروزی فرا رسد و ببینی که مردم دسته دسته در دین خدا درآیند، پس به ستایش پروردگارت نیایشگر باش و از او آمرزش خواه که وی همواره توبه پذیر است. الله اکبر. الله. و تبارک الله احسن الخالقین. سوره نصر. بله. ماشاءالله. خدا من تلویزیون اگه میدیدم، تو برنامه محفل میدیدم، باور نمیکردم اگه اینجا تا اینکه خودت اینجایی و داری باور کن منم باور نمیکردم. من هنوزم باور نمیکنم. یکی دیگه بریم بچه‌ها، یه ترجمه دیگه بریم. خداوند ترجمه بریم رحمتگر دوستان. مهربان. به نام خداوند رحمتگر مهربان. آسمین با خدای نیرومند حکیم به سوی تو، خدای نیرومند حکیم به سوی تو. الله. سوره شورا. الله اکبر. سبحان الله. سبحان الله.